کسی مظنون هستین و لازمه که با دقت تحقیق شو علیهش مدارک جمع کنین، به تماشای ویدیو درسته نشستین. برای این کار لازمه که به پاریس برین، به خیابون 17 دومار برانک و تو محله خلوت سراغ یک کارگاه خصوصی به نام کلو چاواز رو بگیرین. فقط مراقب باشین وقتی که دارین از پروند حرف میزنین، دخترک لاغری که توی اتاق بغل فال گوش وایساده چیزی از ماجراتون نفهمه. 8:45 AM. I arrived at number 17 Rue Malebranche. This is where I live. This is also where I have my office. It is a very quiet neighborhood. My clients prefer it this way. سراغ یکی از پرحرف و حدیث‌ترین فیلم‌های وایلدر اومدیم. دومین همکاری او با اودری هپورن و زوج 57 ساله و بسیار معروفش گاری کوپر و پدر کاراگاهش موریس شوالیه، خواننده و هنرپیشه فرانسوی ناماشنا، می‌بایست نتایج بهتری رو حاصل می‌کرد. فرانکلانگان یه مرد عیاش و هوسبازه و در این حال بسیار پولدار که از نوشیده شدن هر قوطی پپسی در هر نقطه جهان سهمی بهش میرسه. البته نقش پپسی در این فیلم به پررنگی کوکاکولا در 1-2-3 فیلم دیگر وایلدر نیست. چاواز کارگاه از یه مشتری آمریکایی مأموریت گرفته که در زمان اقامت زنش در پاریس پیرامون روابط مشکوکش تحقیقاتی رو شروع کنه. تاجر از لندن پیش از موعد به پاریس برمیگرده و مدارک چاواز او رو به این قضاوت میرسونه که همسرش با آقای فلانگان در هتل ریتز پاریس هر شب برنامه دارن. آقای تاجر یک کلت از پاریس خریده، با چند تا فشنگ مسلحش میکنه و راه میفته سمت هتل ریتز تا مچ زنش و آقای فلانگان رو با هم بگیره و همونجا دخل مردی که زنش رو اغوا کرده رو بیاره. آریان دختر کاراگاه که فالگوش وایساده متوجه میشه و تمام تلاشش رو میکنه تا فلانگان جذاب رو از این خطر آگاه کنه، چون اعتقاد داره دنیا به عشق بیشتر نیاز داره تا مرگ. It's simple, really. I'm against violence. In my opinion, there's too much shooting in the world, and not enough love. How's that again? I mean, if people loved each other more, they'd shoot each other less. فیلم حتماً سرگرم کننده و جذابه. اگر نقدها رو کنار بذاریم، بار دیگه یک هپبورن پرتراوت روبروی شماست که در هر قاب بیشتر قرار شیفتش بشیم. این بار هم برای وایلدر نقش دختر جوون بی تجربه رو بازی کرده و رد پای پاریس این دفعه پررنگ‌تر از فیلم قبله و به جای چند نمای ساختگی از پاریس در استودیو، اتفاقات فیلم در این شهر میگذره. توصیف دیگرگونه پاریس با لهجه فرانسوی موریس شوالیه در نقش کاراگاهی که تمام شب رو برای جمع‌آوری مدارک بیداری کشیده، شما رو وارد ماجرای بامزه میکنه. نقش فرانک فلانگان رو ممکن بود حتی یول برنگر بازی بکنه. او یکی از دو انتخاب اصلی بیلی وایلدر برای نقش بود و همون زمان 19 سال از گاری کوپر جوان‌تر بود. البته انتخاب اول بیلی وایلدر بار دیگر کری گرانت بود. خودش در این مورد میگه این ناامید کننده است، چون گرانت برای هیچ نقشی بره نمیگه و توضیح هم نمیده که چرا. دوست دارم یه ایده قوی پیدا کنم که واقعا چی میخواد. در نهایت اما گاری کوپر برای نقش انتخاب شد، ستاره‌ای که اتفاقا باعث توفیق نیافتن فیلم شد، چرا که در زمان اکران فیلم وقتی روی پوستر عکس او و هپبورن کنار هم چاپ شده بود، همه با خودشون میگفتن چطور ممکنه مردی به این سن بخواد حسی با دختری به این جوونی داشته باشه. خود وایلدر در این باره میگه این یه شکست بود. چرا؟ چون من ناگهان کپ کردم. چطور یه نفر یه هفته‌ای ممکنه انقدر پیر بشه؟ شاید بد نباشه به این نکته توجه بکنیم که گاری کوپر دومین سوپر استار هالیوود بعد از همفری بوگارده که به فاصله 3 سال از همکاری با وایلدر در اثر سرطان جونش از دست میده. اما برای نقش کلو چاواز، پل کوهلر استعدادیاب یه تماس با موریس شوالیه میگیره و بهش میگه تمایل داره تو این فیلم بازی کنه یا نه. اونم در جوابش اینطور میگه:
اگر تو فیلم وایلر بازی کنم دستور پخت اختصاصی بوجابس مادر بزرگ رو بهت میدم. بوجابس یه خورش ماهی مخصوص ملوانهای بندر مارسیه که از چند تا ماهی و سنگی و استخونی که تو بازار خریداری نداره درست میشه. اما برای نقش آریان تنها گزینه اودری هپبرن بود. خودش اینطور میگه اونا فقط از غذا، شراب، لباس ها و هنر حرف زدن. فیلم برداری فضاهای بیرونی در پاریس و فضاهای داخلی در استدیوی در بولون فرانسه انجام شد، اما به نظر میرسید کوپر چندان با این قضیه راحت نبوده، نه تنها بابت اولین فیلم برداریش در خارج آمریکا که از خطوط فیلمنامه و سن خودش. وایلر البته فکر چارجویی بود، نماهایی از کوپر ضد نور و در سایه گرفته شد، اونم با فیلترهای گازی که پوست رو صافتر و شفافتر نشون میده، یه تکنیک رایج در سینمای سیاه و سفید، و دوربین رو هم اغلب در پشت سر کوپر قرار دادن. اما همه این تدابیر هم برای مخاطب آمریکایی قانع کننده نبود و فیلم در گیشه شکست خورد. در این فیلم شاهد نماهایی از چتی، پالاسکانیه، اوپرای پاریس و صد البته هتل ریتز پاریس هستیم، و البته پاریسی که در این فیلم نمایش داده میشه با دیگر پاریس وایلر در ایرمالادوس تفاوت‌های فاحشی داره. در این پاریس فلاننگان پلی بوی عاشق دختر مرموزی میشه که درباره او همه چیز میدونه و در عوض از خودش یه سری اطلاعات پیچیده میده که پر از مردای مختلف. دخترک لاغر زیبا که اسمش آدولف نیست ظاهرا موفق میشه حسادت و تخیل مرد هوسباز رو هم به تحرک واداشته، او رو به دام عشقی جوان بیندازه، چیزی که همه عمر از اون در فرار بود. You know about her? I know nothing except that her name isn't Adolf. Not Adolf. Well, that narrows it down considerably. بسیاری از منتقدان آمریکایی علاوه بر نخوردن شیمی گاری کوپر به اودری هپبرن اعتقاد داشتند او عوض فکر کردن به عشقی چنین جوان باید او رو به فرزند خوندگی قبول میکرد. نقدهای تند آمریکایی باعث شد یک سال بعد زمان اکران فیلم در اروپا عنوان اون به آریان تغییر کنه، عنوانی مشابه رمانی که از اون اقتباس شده بود. اتفاقا فیلم در اروپا مورد استقبال قرار گرفت و کمی از اندوه وایلر کاست. در پایان شما رو به دیدن یک دو پلان معروف فیلم دعوت میکنم. یکی توصیف آماری آریانه از موقعیت خطرناکی که فلاننگان رو ازش نجات داده و یکی دو سکانس خداحافظی. 11,000 hotels in Paris, 220,000 hotel rooms, and you know that in approximately 40,000 of them, huh? Especially on a night like this. What are you talking about? Oh, these are official figures. Good night, Mrs. Flanagan. Good night. Nice meeting you. Buy you something very lavish. I don't want anything from you. Yes, I do too. May I? Nothing. It's nothing really. It's soot. Always happens to me in railroad stations. I'm susceptible.